مستند امروزمون رو با یه سوال ساده شروع میکنیم. اگه یه رودخونه جلوی راهت باشه چی کار میکنی؟ خب احتمالاً یه پل میسازی. اگه رودخونه خیلی بزرگ باشه چی؟ بازم پل میسازی. حالا اگه چیزی که جلوی راهته یه اقیانوس باشه چی؟ اینجا دیگه یکم قضیه فرق میکنه، چون دیگه با یه رودخونه معمولی طرف نیستی که چند تا ستون بزنی وسطش و یه جاده بندازی روش. اینجا ممکنه چند کیلومتر آب جلوی رود باشه، باد باشه، موج باشه، کشتی باشه و بدتر از همه هیچ زمینی زیر پات نباشه. ولی یه جایی روی همین کره زمین آدما دقیقاً همین کارو کردن. گفتن خب پل میسازیم، و نه یه پل معمولی، پلایی که وقتی اندازشون رو بفهمی تازه متوجه میشی چه تصمیم عجیبی گرفتن. امروز میخوام ببرمت سراغ 7 پل و سازه عجیب در دنیا، جاهایی که ساختنشون یه زمانی بیشتر شبیه یه ایده دیوانه‌وار بود تا یه پروژه مهندسی. بعضیاشون با باد جنگیدن، بعضیا با آب، بعضیا با زلزله و بعضیا هم مجبور شدن برای عبور دادن یک کشتی خودشون رو از سر راه کنار بکشن. ولی بذار از جایی شروع کنیم که یکی از بهترین نمونه‌های این ماجراست. ژاپن، تنگه آکاشی و پلی که وقتی از کنارش رد میشی شاید فقط بگی خب یه پل بزرگ دیگه، ولی صبر کن، چون اندازه واقعی این پل یه چیز دیگه است. اسمش آکاشی کایکیو بریجه، پل آکاشی کایکو. حالا چیزی که این پل رو عجیب میکنه فقط این نیست که تقریباً 4 کیلومتر طول داره. اتفاقاً اون چیزی که بیشتر آدم رو شوکه میکنه فضای خالی وسطشه. دهانه اصلی پل تقریباً 2 کیلومتره. یعنی 2 تا برج عظیم رو تصور کن که تقریباً 2 کیلومتر از هم فاصله دارن و بین این 2 تا هیچ ستونی وجود نداره. هیچی، فقط هوا، آب و یه پل عظیم که بالای سرته. حالا اینجا یه سوال ساده پیش میاد: چطور همچین چیزی اصلاً میتونه سر جاش بمونه؟ جوابش کابل‌های عظیمیه که وزن پل رو بین برج‌ها و مهارگاه‌های 2 طرف تقسیم میکنن. ولی داستان وقتی جالب‌تر میشه که بدونی این پل دقیقاً کجا ساخته شده. تنگه آکاشی، یه مسیر دریایی مهم در ژاپن که شرایط آب و هوایی و جریان‌های آبش اصلاً ساده نیست. اینجا جریان‌های شدید جزر و مدی وجود داره. آب عمیقه، کشتی ها مدام در حال رفت آمدن و خب ژاپن هم که احتمالاً نیازی نیست توضیح بدیم چرا مهندسا باید همیشه حواسشون به زلزله باشه. یعنی مهندسا فقط قرار نبود که یه پل بسازن که وزن خودش رو تحمل کنه. باید پلی می ساختن که سالها در برابر باد و طوفان، در برابر جریان آب و در برابر زلزله دوام بیاره. ساخت پل سال 1988 شروع شد و همه چیز طبق برنامه جلو رفت تا اینکه سال 1995 رسید. یه زلزله بزرگ منطقه رو لرزوند و اینجا یه اتفاق جالب افتاد. پل هنوز کامل نشده بود، ولی زلزله یه چیز مهم رو به مهندسا یادآوری کرد. طبیعت قرار نیست طبق نقشه‌ای که روی میز کشیدی رفتار کنه. بعد از زلزله موقعیت بعضی از بخش‌های سازه تغییر کرده بود و طراحی پروژه باید خودش رو با شرایط جدید تطبیق میداد. یعنی حتی وسط ساخت پل هم خود زمین تصمیم گرفت وارد پروژه بشه. ولی پروژه ادامه پیدا کرد و 3 سال بعد در سال 1998 پل آکاشی کایکیو افتتاح شد. تقریباً 4 کیلومتر پل با یه دهانه مرکزی نزدیک به 2 کیلومتر و امروز یه راننده سوار ماشینش میشه و از روی پل رد میشه. شاید حتی ندونه زیر ماشینش چی قرار گرفته باشه. شاید فقط منظره رو ببینه، آب رو، کابل‌ها رو، برج‌ها رو و چند دقیقه بعد هم برسه اون طرف. ولی اگه یه لحظه وایسی و به این سازه نگاه کنی یه چیز واقعاً عجیب به نظر میاد. اینکه چیزی که الان اینقدر عادی به نظر میرسه یه زمانی اصلاً وجود نداشته. فقط یه ایده بوده. یه نفر یه روز نشسته و گفته میخوایم اینجا یه پل بسازیم و احتمالاً اولین سوال این بوده اینجا؟ چون واقعاً اگه قرار بود یه جا رو برای ساختن یه پل عظیم انتخاب کنی شاید یکی از آخرین انتخابات همین نقطه بود. اما ژاپن تونست و اینجا یه نکته جالب وجود داره. آکاشی فقط یه پل نیست.
یه جور نمایش قدرت مهندسیه. این که میتونی یه مانع رو ببینی و به جای این که بگی از اینجا رد نمیشیم، بگی باشه پس یه راه میسازیم. ولی حالا اگه فکر میکنی ساختن این پل سخت بوده، هنوز چیزی ندیدی، چون مقصد بعدی ما یه مشکل کاملا متفاوت داشت. اینجا دیگه فقط با آب طرف نبودیم. باد بود، مه بود، جریان‌های شدید بود، ارتفاع بود و یه تنگه‌ای که از اقیانوس آرام به خلیج سانفرانسیسکو راه پیدا می‌کرد. و یه زمانی خیلی ها فکر می‌کردن ساختن پل روی این تنگه شدنی نیست، ولی یه نفر تصمیم گرفت امتحانش کنه. سانفرانسیسکو سالهای قبل از 1933 و جایی که امروز یکی از معروف‌ترین پل‌های دنیا ایستاده، گلدن گیت. خب رسیدیم به سانفرانسیسکو. اگه تا حالا عکس گلدن گیت رو دیده باشی، احتمالاً اولین چیزی که تو ذهنت میاد همون رنگ نارنجی معروفشه. مه روی پل، آب زیرش و اون دوتا برج عظیم که انگار از دل مه بیرون اومدن. ولی چیزی که توی عکس‌ها نمیبینی داستانیه که پشت ساخت این پل وجود داره. چون حدود 100 سال پیش اینجا اصلاً جای راحتی برای ساختن پل نبود. تنگه گلدن گیت اقیانوس آرام رو به خلیج سانفرانسیسکو وصل میکنه. یعنی با یه مسیر آبی بزرگ طرفیم که جریان آب و باد توش جدیه. مه هم که میتونه خیلی سریع کل منطقه رو بگیره. حالا تصور کن توی همین شرایط بخوای یه پل معلق عظیم بسازی. یه پل که باید صدها متر بالای آب قرار بگیره. طبیعیه که خیلیا بگن اصلاً چرا باید این کارو بکنی؟ ولی جوزف اشتراوس، مهندس اصلی پروژه، کوتاه نیومد. طرح‌ها آماده شد، مخالفت‌ها انجام شد، بحث‌های مالی و سیاسی بالا گرفت، ولی بالاخره در سال 1933 ساخت پل شروع شد. و اینجا بود که تازه سخت‌ترین قسمت ماجرا شروع شد. چون روی کاغذ ساختن پل یه چیزه، ولی وقتی یه انسان رو بفرستی چند صد متر بالای آب روی سازه‌ای که هنوز کامل نشده، قضیه کاملاً فرق می‌کنه. کارگرها باید بالای تنگه کار می‌کردن. باد می‌وزید، مه می‌اومد. زیر پاشون هم آب بود و یه اشتباه کوچیک میتونست آخرین اشتباه زندگیشون باشه. برای همین تیم ساخت یه کار نسبتاً غیر معمول برای اون زمان انجام داد. زیر محل کار یه تور ایمنی عظیم نصب کردن. تور قرار بود اگه کسی سقوط کرد قبل از اینکه به آب برسه نجاتش بده و واقعاً هم جان آدم‌ها رو نجات داد. در طول ساخت پل این تور جان 19 کارگر رو نجات داد. ولی این به معنی بی خطر بودن پروژه نبود. در نهایت 11 نفر در جریان ساخت پل جون خودشون رو از دست دادن و یکی از تلخ‌ترین اتفاقات نزدیک پایان پروژه افتاد. در سال 1937 بخشی از داربست سقوط کرد. چندین کارگر همراهش سقوط کردن و تعدادی از اونا جان باختن. یعنی پشت اون تصویری که امروز از گلدن گیت داریم یه داستان خیلی سخت هم وجود داره. داستان آدمایی که هر روز رفتن سر کار و میدونستن چند صد متر پایین تر از پاشون چیزی جز آب نیست. اما با همه اینا پروژه ادامه پیدا کرد و بالاخره در سال 1937 پل افتتاح شد. اون موقع گلدن گیت یکی از بزرگترین پل‌های معلق دنیا بود و چیزی که قرار بود فقط یه مسیر برای عبور مردم باشه کم کم تبدیل شد به یکی از نمادهای خود سانفرانسیسکو. امروز وقتی عکس گلدن گیت رو می‌بینیم شاید بیشتر به زیباییش توجه کنیم، ولی اگه داستانش رو بدونی هر بار که مه از بین دو برجش رد میشه یه چیز دیگه هم به ذهنت میاد. اینکه یه زمانی آدما واقعاً بالای همین آب‌ها کار می‌کردن و داشتن چیزی رو می‌ساختن که هنوز وجود نداشت. اما گلدن گیت یه ویژگی دیگه هم داره. این پل فقط نشون نمیده انسان چقدر میتونه بزرگ بسازه. نشون میده گاهی برای ساختن یه چیز بزرگ باید ریسک خیلی بزرگی هم قبول کنیم. ولی حالا از سان فرانسیسکو میریم یه جای دیگه، نیویورک. قرار بود یکی از بلند پروازانه ترین پل‌های قرن 19 ساخته بشه. بروکلین بریج. حالا برگردیم به نیویورک قرن 19. امروز اگه بخوای از منهتن بری بروکلین شاید اصلاً به این فکر نکنی که یه زمانی این مسیر یه مانع جدی محسوب میشد. سوار ماشین میشی یا مترو یا حتی پیاده راه میری، ولی اون موقع قضیه فرق داشت.
رودخونه شرقی بین منهتن و بروکلین قرار گرفته بود و اگه می‌خواستی ازش رد بشی باید از کشتی استفاده می‌کردی. حالا یه عده گفتن بیایم یه پل بسازیم. روی کاغذ ساده به نظر میرسه، ولی یه مشکل کوچیک داشت. رودخونه‌ای که باید از روش رد می‌شدن عرض کمی نداشت و فناوری اون زمان هم چیزی نبود که امروز داریم. نه جرثقیل‌های غول‌پیکر مدرن، نه کامپیوتر، نه شبیه سازی سه‌بعدی و نه هیچ کدوم از ابزارهایی که امروز برای طراحی یک پل استفاده می‌کنیم. با این حال جان روبلینگ طرحی ارائه کرد که در زمان خودش واقعاً بلند پروازانه بود، اما یه اتفاق تلخ افتاد. روبلینگ قبل از اینکه پروژه واقعاً شروع بشه بر اثر حادثه جون خودش را از دست داد و پسرش واشنگتن روبلینگ مسئولیت پروژه رو ادامه داد. ولی چند سال بعد خودش هم به شدت بیمار شد و اینجای داستان یه نفر دیگه وارد ماجرا میشه. همسرش امیلی روبلینگ. امیلی به یکی از مهمترین رابطه‌های پروژه تبدیل شد. واشنگتن از خونه پروژه رو دنبال میکرد و اطلاعات و تصمیمات فنی رو منتقل میکرد و امیلی ارتباط بین اون و تیم مهندسی رو حفظ میکرد. در واقع اگه امروز درباره ساخت بروکلین بریج حرف میزنیم، اسم امیلی روبلینگ هم بخشی از این داستانه. اما مشکل اصلی هنوز سر جاش بود. چطور باید پایه‌های یه پل عظیم رو وسط رودخونه میساختن؟ اینجا مهندسا رفتن سراغ چیزی به اسم محفظه‌های هوای فشرده. کارگرها وارد محفظه‌هایی می‌شدن که در زیر آب قرار داشتند. داخل این محفظه‌ها فشار هوا بالا بود تا آب وارد فضای کار نشه و کار کردن در چنین شرایطی اصلاً ساده نبود. خیلی از کارگرها دچار بیماری ناشی از تغییر فشار شدند. خود واشنگتن روبلینگ به شدت تحت تأثیر همین شرایط قرار گرفت، اما پروژه متوقف نشد. سالها گذشت، سنگ روی سنگ قرار گرفت، کابل‌ها نصب شدند، برج‌ها بالا رفتن و کم کم چیزی که فقط یه نقشه بود داشت تبدیل می‌شد به یه پل واقعی، تا اینکه در سال 1883 بروکلین بریج افتتاح شد. و برای مردم اون زمان این فقط یه پل نبود، یه اتفاق بود. مردم برای دیدنش اومدن، برای عبور از روش صف کشیدن و یکی از چیزهایی که مردم رو شگفت زده می‌کرد اندازه و ارتفاع سازه بود. چیزی که با امکانات اون زمان ساخته شده بود و هنوز ایستاده بود. اما شاید جذابترین بخش داستان بروکلین بریج این باشه که وقتی امروز از روش رد میشی دیگه سخت میتونی تصور کنی چه چیزهایی برای ساختنش اتفاق افتاده. تو فقط یه پل قدیمی و زیبا میبینی، ولی پشت اون سنگا یه خانواده، یه پروژه چند ساله، کارگرهایی که زیر آب کار کردن، آدمایی که جونشون رو از دست دادن و مهندسایی که با امکانات محدود کاری رو شروع کردن که خیلی‌ها فکر می‌کردن شدنی نیست. و این دقیقاً چیزیه که پل‌های این مستند رو جذاب می‌کنه، چون ما فقط درباره چند تا سازه حرف نمی‌زنیم، داریم درباره تصمیمایی حرف می‌زنیم که یه زمانی خیلی خطرناک به نظر می‌رسیدن، اما نتیجهشون چیزی شد که امروز برای ما عادیه. و حالا از نیویورک میایم بیرون، چون پل بعدی یه نکته عجیب داره. اصلاً قرار نیست فقط روی آب ساخته شده باشه. این بار انسان تصمیم گرفت با خود دریا طرف بشه. نه اینکه از روش رد بشه، بلکه بخشی ازش رو ببنده. بریم هلند، جایی که آب همیشه یه قدم با زندگی مردم فاصله داره و اونجا با سازه‌ای عظیم روبرو میشیم که شاید از خیلی از پل‌های این لیست عجیب تر باشه، چون اصلاً پل نیست. آفسلویت دایک. حالا رسیدیم به هلند و اینجا باید یه چیز رو از همین اول شروع کنیم. این چیزی که میخوایم ببینیم اصلاً پل نیست، ولی به نظرم یکی از عجیب ترین سازه های این مستنده، چون هلندی ها یه روز به دریا نگاه کردن و به جای اینکه بگن چطور از این آب رد بشیم، گفتن چطور جلوی این آب رو بگیریم. اسم این سازه آفسلویت دایکه، یه سد عظیم که در شمال هلند ساخته شده و بیش از 30 کیلومتر طول داره. حالا شاید با خودت بگی خب یه سد بزرگه، چه چیز عجیبی داره؟ مسئله اینه که اینجا آب فقط یه منظره قشنگ کنار شهر نیست. هلند قرن‌هاست با یه مشکل جدی زندگی میکنه. آب. بخش‌هایی از این کشور ارتفاع خیلی کمی نسبت به سطح دریا دارن و بعضی مناطق حتی پایین‌تر از سطح دریا قرار گرفتن. یعنی برای خیلی از مردم هلند کنترل آب فقط یه پروژه عمرانی نیست، یه مسئله حیاتیه.
ساختش سال 1927 شروع شد و حالا تصور کن داری وسط یه پهنه عظیم آبی کار میکنی. نه جاده‌ای هست، نه زمین آماده‌ای، نه ساختمونی که بشه راحت ازش استفاده کرد. باید مواد رو وارد آب کنی، مسیر بسازی و کم کم دریا رو عقب بزنی. کار چند سال طول کشید تا اینکه در سال 1932 آخرین شکاف بسته شد و یه اتفاق عجیب افتاد. آبی که یه زمانی آزادانه از این منطقه عبور می کرد حالا با یه سد عظیم روبرو شده بود. آفسلویت دایک فقط جلوی آب رو نگرفت. با ساختنش یه پهنه آبی بزرگ به دریاچه‌ای بزرگ تبدیل شد. و جالبترین که امروز مردم با ماشین از روی همین سازه عبور می کنن. یعنی یه جاده داری که دو طرفش آب قرار گرفته. اما زیر این جاده فقط یه مسیر معمولی نیست، یه پروژه عظیم مهندسیه که شکل بخشی از جغرافیای هلند رو تغییر داده. و اینجا یه نکته خیلی جالبه. ما معمولاً وقتی درباره پل حرف میزنیم به این فکر میکنیم که انسان چطور خودش رو به اون طرف آب رسونده. اما آفسلویت دایک یه ایده کاملاً متفاوت داره. اینجا انسان نگفت از آب رد میشیم، گفت آب رو کنترل میکنیم. و همین تفاوت کوچیک یکی از بزرگترین پروژه های مهندسی آبی قرن 20 رو به وجود آورد. اگه تا اینجای مستند برات جذاب بوده، یه لایک بزن و رد رو سابسکرایب کن، چون هنوز چند تا پل عجیب دیگه مونده که باید ببینیم. اما حالا از هلند میریم لندن و این بار دوباره با یه پل واقعی طرفیم. ولی این یکی یه ویژگی داره که باعث شده از خیلی از پل‌های معمولی متفاوت باشه. چون وقتی یک کشتی بزرگ بخواد از زیرش رد بشه، پل باید باز بشه. لندن رودخانه تایمز و یکی از معروفترین پل‌های دنیا. اگه تا حالا عکسشو دیده باشی، احتمالاً 2 تا برج سنگی بزرگش رو میشناسی. ولی چیزی که این پل رو واقعاً خاص میکنه ظاهرش نیست، حرکتشه. چون وسط این پل 2 بخش عظیم وجود داره که میتونن بالا برن. حالا چرا؟ برای اینکه برگردیم به لندن قرن 19 هم. شهر داشت با سرعت زیادی رشد میکرد. جمعیت بیشتر شده بود، ترافیک بیشتر شده بود و نیاز به یه مسیر جدید برای عبور از رودخانه تایمز کاملا احساس میشد. ولی یه مشکل وجود داشت. تایمز فقط مسیر عبور مردم نبود، کشتی ها هم ازش استفاده میکردن. پس اگه یه پل ثابت میساختن، ممکن بود مسیر کشتی ها محدود بشه. و این اصلا برای یه شهر بندری مثل لندن خبر خوبی نبود. مهندسا باید یه راه پیدا می‌کردن که هر دو طرف راضی باشن. مردم از روی پل رد بشن، کشتی ها هم از زیرش. و جوابشون عجیب بود. گفتن خب پل رو متحرک می‌کنیم. همین ایده باعث شد تاور بریج به شکل امروزی خودش ساخته بشه. اگه از این سفر بین عجیب ترین پل‌های دنیا خوشت اومد، رد رو دنبال کن تا مستندهای بعدی رو هم از دست ندی. و اگه جای یکی از این پل‌ها بودی، کدومش بیشتر از همه تحت تأثیرت گذاشت؟ توی کامنت برامون بنویس. اگه این ویدیو برات جذاب بود، یه لایک بزن تا بدونیم از این مدل مستندها بیشتر بسازیم. رد، داستان‌های واقعی از عجیب ترین نقاط دنیا.